کجاست؟ فیلمه. این کجا؟ قربونی تو بشم پسر، نگاه کنین چارلیو. چارلیو نگاه کنین. سلام، بالاخره یه فرصتی پیش اومد که من بیام حرف بزنم. اومدم ولاگ رفتن به تهرانم و ادیت کنم. بعد دیدم که خیلی کوتاه شده، هیچی هم در موردش نگفتم. اصلا چون رفتن و برگشتنم خیلی همش هول بودش. واقعا مثلا برنامه ریزی کرده بودم که کجاها برم، چی کارا بکنم توی تهران. اسکی کردن یکی از مهمترین کارهایی بودش که میخواستم توی تهران رفتن انجام بدم، ولی انقدر زمانم کوتاه بود، فقط 3 روز رفتم. انقدر زمانم کوتاه بود که دیگه به هیچ کدوم از اینا نرسیدم. یعنی بیشتر داشتم خاله بازی میکردم که کیفم دادا، ولی فرصت اصلا نمیکردم که بیام حرف بزنم، کارای جذاب بکنم. یه بار میخواستم برم تجریش، انقدر تو ترافیک ولیعصر، خیابون ولیعصر موندیم که اشتباه کردم. بعد ماشین رو پارک میکردیم یه جا، بعد خودمون پیاده میرفتیم که دیگه اصلا بیخیال شدیم. میخواستم برم جیگرکی، حتما میخواستم برم که فرصت پیش نیامد. علتم داشت بخاطر اینکه هوا یه دفعه خیلی سرد شده بود. از این بادای مدل استانبول هستش که استخونو میسوزونه، از اونا میومد. بعد من ترسیدم که مریض بشم دیگه، اونو نرفتم. بعد یه چیز دیگه هم پیش اومده اینجا رو میبینین. این نمیدونم حالا علتش چیه، اگه میدونین به من بگین که چی شده. خیلی هم رفته بودم تهران، پوستم به هم ریخته بود، کلی جوش زده بودم و کلا انگار آب به آب بدی شده بودم. حالا اوناش مسئله نیستش، کلا که خیلی خوش گذشت. همین دیدار خانواده و اینا خیلی خوش میگذره به من. قبلا انقدر خانواده‌ای نبودم، یعنی دختر خونگی نبودم، ولی الان احساس میکنم که خوشم میاد. خاله هامو بیشتر دوست دارم، خوشم میاد که میرم میبینمشون و بهشون سر میزنم. هرچی که سن آدم بیشتر میگذره، قدر چیزایی که قبلا داشته رو انگار بیشتر میدونه. یه کاری که حتما میخواستم بکنم و کردم، خوشبختانه خدا رو شکر، رفتم شهر کتاب، کلی کتاب برای خودم خریدم. ولی فکر میکنم برای نیمه اول سالم بشه. حالا ایشالله بتونم مثلا اگر کسی خواست بیاد بهش کتاب دیگه سفارش بدم بیاره. امروز مثلا یکی از دوستام داره میاد، ولی ازم خیلی پرسید که چی میخوای و اینا. داره میاد عمان، ازم خیلی پرسید که چی میخوای، ولی میدونین گفتم بهش بگم کتاب برام بگیره، ولی از اون طرف گفتم که خب بذار اول این کتابایی که خریدم رو بخونم، بعد تکلیفشون روشن کنم بعد. و احتمالاً هم مثلا تا اون موقعی که این کتابام تموم بشه یکی دیگه هستش که بیاد عمان و برام اونا رو بیاره. حدوداً 9 ماه بودش که من تهران نبودم. اولین بار توی زندگیم که این اتفاق افتاده بود. نمیخوام بگم که یه دفعه تغییر و عجیب غریبی دیدم مثل خواهرم که بعد چند سال از آمریکا اومده بود تهران. نه، من چون آشنا بودم باهاش، با تغییراتی که به وجود اومده و اینا. فقط یه چیزی که خیلی به چشمم اومد، یعنی تغییرات، از تغییرات منظورم تیپ زدن و ایناستا که خیلی دخترای تهرانی به نظرم خوش تیپن واقعا. یکی از چیزایی که خیلی ولی به چشمم اومد گرونتر شدن بودش. یعنی 9 ماه پیش انقدر دیگه لباسا گرون نبودن. الان من مثلا میرفتم میخواستم از این برندهای ایرانی خرید کنم،
یه مال خیلی باحال رفتم، سام سنتر. اینقدر قیمت ها بالا بود که فقط تونستم یه دونه از این دامنای حریر گرفت. نه حریر نیستش، میارم نشون میدم بهتون. و یه گوشواره گرفتم، یعنی بیشتر نتونستم خرید کنم، یعنی به نظرم خیلی گرون میومد. خب بعد اینطوری هم بودش که توی عمان خیلی قابل استفاده نبود و خیلی به درد خود تهران میخورد و از اون طرف هم یه ذره زیادی بود برای عمان، یعنی اون چیزایی هم که به درد میخورد، یعنی اون چیزایی هم که اوکی بود بر پوشیدن، یه ذره زیادی بود برای عمان یه ذره کجوالتر بعد تیپ بزنه آدم. بعد حالا کتابا که خریدم میخوام بهتون نشون بدم. البته یه کتاب بالاست به خاطر اینکه دارم میخونمش، کنار تختمه. کتاب شوهر آهو خانم که یادم نمیاد خوندمش یا نخوندمش، ولی گرفتم الانم. تا الان خیلی حال کردم با خوندنش. راستی خانه ویران بودش از ابوتراب خسروی هم خوندم، خیلی کتاب خوبی بود، توصیه میکنم که حتما بخونینش. این شوهر آهو خانم هم خیلی جالبه. بلندی‌های بادگی رو گرفتم، مغازه خودکشی رو گرفتم. اینو داشتم و خونده بودم ولی پیداش نمی کردم لابلای کتابام. خداحافظ گاری کوپر. اینو گرفتم، مسئله اسپینوزا. گفتم اینم بگیرم ببینم که چجوریه. همین اینا رو گرفتم، یعنی فکر کنم اینا نیمه اول سال بشه. خب اینا رو هم گرفتم ولی خب اینا رو فکر نمی کنم که مثلا کتابای مورد علاقه‌ام باشه، اینطوری گرفتم داشته باشم. تا تونستم پلنر گرفتم. چقدر این شهر کتاب پلنرها خوش سلیقه است واقعا. اینجا این برندهای بین المللی که مثلا خیر سرشون هستن اصلا یک ذره سلیقه اینا ما رو ندارن. مثلا یه نمونهش بیشترش بالاه ها، ولی یه نمونهش که گرفتم مثلا این پلنر نیست ولی تهران و چیزای اینطوری مدل تهران رو داره که خیلی قشنگ بود. یه دونه اینو گرفتم، این خیلی چیز کاربردیه و بعد پشیمون شدم که چرا 2 تا ازش نگرفتم، یعنی برای چند ماه هم بشه. این که خیلی جالبه دیگه برای کسایی که مخصوصا مدیرن، خیلی چیز جالبیه. یکی دیگهش که الان دم دستمه میتونم نشون بدم اینه که خب مسلما به خاطر اینکه طرحی از ونگوگ و ایناست گرفتم و خیلی جالبه. بذارین اون دامنی هم که خریدم بهتون نشون بدم. این دامن است. ممکنه یا سرتون الان بگیم وا این چیه گرفتی، اینو کجا میخوای بپوشی، ولی خیلی باهاش میشه استایلای باحال در آورد. میتونم زیرش جوراب شلواری بپوشم یا بارکت شورت بهش میگن دیگه، این شورت هایی که یه ذره بلنده و تنگه، میتونم از اونا بپوشم و استایلش کنم. بعد به دوستان گفتم که منو چند تا از این کافه های ادایی ببر، بردش و خیلی خیلی خوشگل بودن واقعا. ولی یه سریشون هم اینطوری بودن که بیرون خیلی قشنگ بودن، وقتی میرفتی داخلش اونقدر جالب نبود. من برای کسایی خوبه که مثلا میخوان تیک و تاک بزنن، یه پارتنری انتخاب کنن، اینا فکر کنم جاهای خوبی باشه. حالا سعی میکنم که این چند وقته بیشتر ویدیو بگیرم. یه ذره توی نزدیکای عید که شده بود درصد اجتماعی بودنم اومده بود پایین. حالا نمیدونم چرا، اصلا همچنین تو اجتماعی هم نبودم که بخواد من درصد اجتماعی بودنم بیاد پایین. به خاطر همین، به خاطر بوی عید و اینجور چیزا هم نیستش، یعنی اینجور چیزا هم نبودش، چون بوی عید و هر کسی تو خونه خودش میتونه بیاره و بوی عید حسابی چرخیده بود تو خونه ما. 2 تا سفره 7 سین چیدم و از این حرفا، ولی حالا حوصله نداشتم خیلی، شاید چون هنوز به برنامه‌هام نرسیده بودم و برنامه‌ای که واسه تهران داشتم خیلی یه دفعه‌ای و هول شد و مثلا خیلی برنامه ریزی قبلش کرده بودم و چون نرسیده بودم این باعث شده بود که داون بشم. و همونطور که فکر کنم متوجه شدین رفتم سلمونی، خیر سرم موامو هایلایت کرد و بعد مامانم میگفتش که موها تیره تر شده، اصلا تیره تر کردی موها تو، اصلا هایلایتی نکردم رسما. حالا گفتم با خودم که بذار یه ذره بلند بشه، توی تابستون احتمالاً برم یه سلمونی ایرانی پیدا کنم، برم هایلایت کنم. روز اول عید به خاطر که میگم یه ذره از نظر روحی و اینا به هم ریخته بودم، همش احساس میکردم که وای اگر این روحیه رو داشته باشم تا آخر سال ممکنه این روحیه برام بمونه، ولی اینا همش
چیزای بهانه‌گیریایی که ما توی ذهن خودمون برای خودمون میسازیم برای اینکه نمیدونم یه سری کارا رو پیش نبریم و از این حرفا. الان خیلی اوکی شدم، الانم مهمون یه ساعت دیگه برام مهمون میاد و خوشحالم دیگه این هفته‌ام با مهمونمون بگذرونم، پدل بوردم رو باد کنم و همین دیگه. امیدوارم سال خوبی داشته باشین و اولین چیزی که آرزو میکنم برای خانواده خودم و خانواده شما و همه کسایی که این ویدیو رو میبینن سلامتیه. سلامتی از همه چی مهمتره و بعد حالا چیزای دیگه.